باران میبارد بر معبدی سرخ، آدمها گریختند، تنها من به حضور تو نشستم. میرقصی، موهایت آه چه خیال خوشی است وقتی میچرخد، نرم سنگین چون پرنده‌ای سیاه که به دنبال آشیانه میگردد. و من خوش دارم که پلک هایم را ببندم و تصور کنم شانه های خیس و کفن پوشم، آشیانه است برای موهای مرده. به رقص در باران، به چرخ بر انگشتان نازکت، من به اندازه حضور تمام آدم ها تو را نظاره گرم.